خبرهایی از تحولات قیام مردم سوریه. گردانهای اپوزیسیون سوریه در استان حما دست به پیشروی زدند و گردان تانک نظامیان اسد و یک پایگاه دیگر آنها که از اهمیت استراتژیک بسیار بالایی برخوردار بود را تصرف کردند. به گزارش تلویزیون الجزیره، انقلابیون سوری بعد از 3 هفته نبرد سنگین با منهدم کردن چندین تانک و زرهی نظامیان اسد این منطقه را تصرف کردند و مقادیر زیادی مهمات نیز به غنیمت گرفتند. گردان‌های اپوزیسیون سوریه استان دیرالزور را از نیروهای داعش پاکسازی کردند. تلویزیون الجزیره گزارش داد بیش از 10 گردان از گردان‌های اپوزیسیون سوریه در یک عملیات مشترک و پس از 3 روز نبردهای سنگین موفق شدند استان دیرالزور را از مزدوران داعش پاکسازی کرده و مناطق حساس استراتژیک و چاه‌های نفت را از دست آنها خارج کنند. بمباران مناطق مسکونی حلب و سایر شهرهای به پاخواسته سوریه توسط نظامیان اسد امروز نیز به شدت ادامه داشت. تلویزیون الجزیره گزارش داد در بمباران حلب با بشکه‌های انفجاری حداقل 50 تن کشته و 10 تن دیگر مجروح شدند. شهرهای درعا، داریا، دوما، ادرا و کمپ پناهندگی خانشیخ در غوطه غربی دمشق نیز با بشکه‌های انفجاری هدف قرار گرفت که بر اثر آن 10 تن دیگر کشته و زخمی شدند. با آخرین خبر این ساعت توجه فرمایید. دور دوم کنفرانس ژنو بین اپوزیسیون سوریه و هیئت حکومت سوریه امروز به طور مستقیم و با حضور اخضر ابراهیمی در ژنو برگزار شد. ابراهیمی اعلام کرد در این جلسه موضوع تشکیل هیئت حکومت انتقالی و متوقف کردن خشونت به طور همزمان مطرح خواهد شد. لوئیس صافی سخنگوی ائتلاف با اشاره به احتمال خروج هیئت ائتلاف از کنفرانس گفت: چنانچه پیشرفتی در مرحله دوم مذاکرات به دست نیاوریم، ما وقتمان را تلف نمی کنیم. در مذاکرات در رابطه با متوقف کردن خشونت صحبت کردیم و خشونت ها جز با تشکیل یک حکومت انتقالی متوقف نخواهد شد. وی تاکید کرد: ما اسنادی ارائه کردیم که اثبات کننده رابطه مستقیم بین حکومت اسد با سازمان جنایتکار داعش است. لوئیس صافی افزود: هیئت ائتلاف در دیدار با اخضر ابراهیمی گزارش 1000 صفحه‌ای مستندی از جنایات رژیم دیکتاتوری سوریه ارائه داده است. این گزارش مستند که بر اساس گزارش‌های موثق سازمان‌های بین‌المللی مانند عفو بین‌الملل و کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل و سایر سازمان‌های حقوق بشری تهیه شده، شامل اسناد و مدارک انکارناپذیری از انواع شکنجه و دستگیری‌های کور و کشتار و قتل عام مردم سوریه به دست رژیم دیکتاتور سوریه است. از سوی دیگر اپوزیسیون سوریه همزمان با مذاکرات ژنو یک اتاق عملیات جهت مشورت با حضور فرماندهان ارتش آزادی و گردانهای اپوزیسیون در ژنو تشکیل داد تا موضعش را در مذاکرات قوی تر کند.